دوستا و خواما گل سلام. امروز ما ویدیو کسته ما کسته میخوایم جواب سوال یک دنه از نوجوان قوما کسته بدم در نام علی که مر مسیج کرده نمبرش است از مطابق فون از ما کسته از بلژیم. دیگه من خبر نیستم که دوست ما از کجا است. فقط کسته می قصد لکای کرده که ما 22 ساله هستم. نام ما کسته علی است و او کسته درباره تاریخ از ما پرسان کرده دیگه و بوک ریکامندیشنز خواسته. گفتم مطلب مرا گو کتاب کسته تجویز کنین. دیگه ما کسته اول میخوایم مسیج از نار بخوانم. اونا کسته مسیج خورد انگلیسی لکای کرده. دیگه ما کسته بازم در نظر از ما صحیح طریقه است که شما اصل سوال را کسته بخوانین. مطلب پرسپکتیوی یک نوجوان دوست 22 ساله رو بخوان. ما خوشحالم، بسیار خوشحالم شدم مطلب مسیج را خواندم. از این لحاظ مطلب خوشحال نشدم که اونا از ما سوال پرسان کرده. نه، از خاطر از سوال پرسان کردم که شوق از نار که ما توخ کردم. بازم از خاطر مسیج از نار میخوانم که مطلب شما ذهنیت یک 22 ساله نوجوان خبر شین که مطلب یک پازیتیو ذهنیت که چرا که من یه چیزی از مو همیشه مطلب نوجوانان تا پیش نکنه کسته درو از بین کسته مور مطلب ایت نوجوانان کسته باعثی شوق است، باعث انسپریشن است. خب ما کسته مو خواهیم اول سوال از نار کسته بخوانم بزوات کسته جواب از خود کسته میدم. مگه سلام علیکم سرجی. I have been following you through your page in Facebook Fikr Nazar since 4 months. I really like your videos. I watch them till the end. I'm 22 years old and I'm a student in studying programming. خب مطلب programming کسته اصل خوش داره. مگه I like history a lot and I thought I should start from somewhere in order to study history of the world. So I thought I should start from my own history. So it has been a while that I'm exploring about our history, Hazara history, for example, where we have come from and who were our ancestors. I have been studying about Afghanistan for a while. I have seen, sir, that you have talked about the history of Hazaras at some point, but not a lot. So, sir, can you suggest me any book or can you make videos about history of Hazara people before 100 years ago? Who were we? Because I have seen some Indian historians like Abhijit Chowda, Agamar say pronounce him. He speaks about Afghanistan, but I don't know if he is speaking the truth. ما میخوایم کسته استرس کنم برای دوستا کسته بس همین truth part از کسته about our history, especially Hazara history. Can you please suggest any book or can you make videos about it? Thank you. Kind regards, Ali. خب شما کسته شنیدین مطلب کسته که ما 22 ساله بچه‌ایم کسته ما پروگرامینگ میخوانه. بس کسته شوق داره درباره هیستری میخوای کسته درباره هیستری دنیا کسته بس مگر لیکن ما میخوایم کسته از تاریخ از خودون کسته شروع شنم چرکی بس لیکن وقتی که مطلب توغ منه دیگه یگو ایندین هیستوریانز است ما اور کسته نمیشناسم کی است دیگه او کسته درباره آزرگو کم چه مگه میزنه بزوم گه ما خبر نیم که مطلب کس چقدر راسم گه چقدر کسته راس نموگه. اول خب ما جواب از ابرار خیلی تر بگم که ما سورسی اتارتی نیم مطلب و که مطلب تاریخ دانستن و که من تاریخ تحقیق نمونه بازو کسته سورسی مطلب یک اتارتی جور میشه، یک سورس کسته جور میشه درباره زو کسته دیگه. اگر شما ویدیو از مر کسته دو غور توخ کده باشید ما به شک درباره هیستری کسته تاچ مونم به شک هیستری آزرگو کسته کم تاچ مونم لیکن مقصد از ما تاریخ نی. اگر ما مطلب درباره تاریخ کم میزدم مقصد از ما این بود که ما درباره تاریخ آزرہ آگاهی میدادم. ما کسته تون از ما یا مثلا طریقه کار از ما یا طریقه که ما ویدیو جور میکردم بالکل مختلف بود. ما یک گلوک رفرنس میدادم برایشون کسته یک گلوک کتابها را انترودیوس میکردم برایشون کسته یک گلوک هیستوریان را یک گلوک نار کسته کراس رفرنس میکردم برایشون کسته. لیکن شما میگرین نرمالی که ما ویدیو جور ما خالی خود میشیشتم شما رو کو رفرنس خاص نمیدم خالی شما رو میگم ما شما رو یک دایرکشن پوینت مونم خالی یک اشاره مونم باقی شما کسته سجست مونم که مگم یار شما خودون چون بورن کسته سرچ کن و او یک وجه داره. وجهش این است که مقصد از ما طرفی فیوچر است. مقصد از ما کسته میشه طرفی مستقبل است. ما کسته طرفی پس پشت کسته زیاد توغ نمونه. خب
لیکن چرکی دوست مکسته 22 ساله شوق تاریخ داره، ما کسته سجستشن از این چرکی میتونه 20 از این دوست مکسته یک گلوک دوستای دیگه مو باشه که مثلا مثلا خوش داشته باشه تاریخ، لیکن خبر نی که ما از کجا آغاز کنی، چیز بخوانی چیز نخوانی چطور بخوانی. خب ما منیزی ویدیو ما گو کتاب سجست نمونم. الان که دوست گفتد که شما مرا گو کتاب سجست کن، چرا نمونم ما وجه شما رو میگم. امو مطلبی خو کلیشه است، لیکن امو مثال شما میشه کسته شندین که مگه گو کسر کسته مایی گرفتو یاد چیز مایی ندی بلکه مایی گرفتو کسته یاد بدی دیگه. اگر چو کلیشه است لیکن ما کسته بازم مثال میدم، از خاطر زو مثال میدم که مقصد تمام از ویدیو اگر شما تو کنه باشه نام چینلم که ما میگم فکر و نظر وجه شی ترسته که ما میگم یار شما که یک نظر که میگن یک نظریه که میگن یا فر مثال گو سورس که شما بینگرنین هر چیز که باشه، در صورتی آدیو باشه، تکست باشه، ویدیو باشه، هر سورس باشه شما دوباره زو غور کن، شما کسته دوباره زو فکر کن. اصل دیومنه ایسیش کسته امپورتنت است و غور و فکر است بلش کسته. اینجام کسته ما ای دوست خور کسته مگم هر چقدر که تاریخی کتاب که لکایش ده بیشک ده مشرق لکایش ده باشه، بیشک کسته ده مغرب لکایش ده باشه، اونا کسته فکتس نیه. نه چیز شما باید منش دیستینکت کنی که منی فکتس نیست، یک دویم اونا کسته نریتیو است. شما شاید در من پاکستان اگر ششته باشین دوستای ما کسته در سوشل میڈیا کسته خاص طور پر در من درباره تاریخی در سیاسیات پاکستان که مثلا زیادتر گپ زده میشه گبی بیانیه، شما زیاد لفظ بیانیه کسته شما میشنوین. بیانیه یا در انگلیسی که ما نریتیو که ما میگی و است که واقعات تو بیان نمونی بلکه مطلب تو پرسپکتیو از خود خور کسته یکی مطلب تو چطور واقعات تو مینگرنی اونو پرسپکتیو را کسته اصل نشون میده. دیگه همزو خاطر برای دوست کسته ما کسته چند سجستشن دارم. اول سجستشنی است که اهم نیست که مطلب تو چیز میخوانی، اصلی اهم است که تو چطور میخوانی. پس همزو خاطر ما مطلب چند سجستشن میدم برای ویدیو که تو چطور کسته ور باید بخوانی. اول که تو هر چقدر تاریخی کتابار که تو توغمنی تو کسته ور دینوانی حقیقت تو توغ نکو، تو کسته دینوانی بیانیه توغ کن. و وقتی که تو دوانی بیانیه توغ کردی بس تو کسته مختلف بیانیه ها را کسته تو توغمنی نه. چندان فر مثال اگر تو دوباره آزرہ که تو شوق داره تو خود خبری که آزرہ تاریخ لکای نکده. این حال مطلب شما ریسنتلی مردم فیض محمد کاتب رو میخوانه. الان که شما ایران باید خب در نظر تو باشه که فیض محمد کاتب خود آزرہ بود. ما بریزی دوست که میزدم الکسر دوستا کسته خبره دیگه د انوار یک مثال کسته الان که خود آزرہ بود لیکن او کسته یک ایندیپندنت رایتر نبود، مطلب یک تاریخ دانی ایت نبود که مثلا کسته آزاد باشه سورس کلکت کنه، مطلب کسته و خود کسته لکای کنه. یعنی بیانیه آزرہ نیه، بیشک خود آزرہ است لیکن بیانیه آزرہ نیه است. امو که خود بیشک آزرہ تاریخ که لکای کرده او بیانیه دربار است که او کسته منیزو صرف میکرد. دیگه تو خبری که او منی درباری اوغانا کسته افر مثال یک بادشاه یا غو کسته که در اونجا بوده او بیانیه زور کسته لکای کرده. دیگه حتی که یک دن آزرہ هسته لیکن او کسته که تاریخ هم که لکای نه او مو کریدیبل سورس تاریخ هم میگری لیکن او کسته بیانیه خود آزرہ نیه، او بیانیه یک بادشاه یا غو است که مثلا کسته او لکای کرده. دیگه حتی که اگر تو کتابی چیزرم که تو میخوانی سراج تواریخی فیض محمد کاتب رم که تو میخوانی تو دینوانی حقیقت باید نخوانی، تو کسته باید کسته ور قد کریتیکل تینکینگ کسته ور کسته تو بخوانی او اورم کسته تو بیانیه یک بادشاه یا غور بخوانی و مجبوریه یک تاریخ دان آزرہ مریض دربار کسته تو بخوانی. خب یا خب بیان چیزا شد. دیوم سجشن از ما است که تو باید کسته توغ کنی که یک کتابی که لکایشته او پرایمری سورس، سکندری یا ترشری است. پرایمری یعنی است که فر مثال یک واقع که بلیز ما موشه فر مثال کسته ما بلیز ما تیر شدم ما که یک بیان ما که یک گب که میزنم یعنی کسته ما پرایمری سورس استم. یا مثلا تو خود تو گو واقع پیش چیم خو کسته تو میگرنی تو که لکاینی اونو کسته پرایمری سورس است. در دور از ما کسته پرایمری سورس فر مثال کسته میتونه اخبارا باشه. حتی که بعضم رو گفتم حتی که اخباری که در رپورتینگ نه اما آدم که رپورتینگ نه اموم کسته ان بایس نیست، اموم کسته یک نریتیو خاص را بیان نه. شما یک واقع فر مثال از بلی سی ان ان تو از بلی بی بی سی تو کنین، شما کسته از بلی مثلا کسته نیوز پاکستان تو کن، ایران تو کن امو یک واقع کسته د مختلف طریقه کسته رپورتینگ شده. دیگه اینی کسته شما را حتی که پرایمری سورس هم کسته
فکرس نموگه اون کسته بیانیه را کسته موگه که مثلا مفادات یزو ملک را یا مفادات یزو انسان را کسته درو منیزو کسته بنیزو بیان نه. خب دیوم کسته حتی که مای تر بگم که مثلا شما یک چینل رهیب مثلا بگیرید که اگر مثلا مختلف زبانات داره به عنوان مثال شما کسته بی بی سی رو بگیر مثلا تو بور کسته بی بی سی فارسی توخ کو بی بی سی پشتو توخ کو بی بی سی اردو توخ کو بی بی سی انگلیش توخ کو مطلب بی بی سی عربی توخ کو فر مثال یک خبره تو منی 4-5 زبان از سیم چینل کسته که تو منی فول مختلف میشه دیگه دیتیلش مختلف میشه طرز بیانش کسته مختلف میشه تمام چیزش کسته منیزو مختلف میشه بازم خاطر تو وقتی که تاریخ رو تو میخوانی تو کسته باید سورسار توخ کنی باز همیشه ده تو بمونه که مثلا پرایمری سورس سکندری سورسی هست که فر مثال مردم کسته یک گلوک پرایمری سورسار کسته استعمال کرده از توی زو کسته یک نو بیانیه دیگه کسته پیدا نه برای زو کسته لکاینه اونو سکندری میشه. ترشری میشه که مثلا مردم کسته کتاب لکاینه از مختلف کتابای دیگر کسته حواله میده برش اینی سیم نه چیزا کسته پس همزو خاطر وقتی که تو میخوانی تو کسته باید اینی چیزا هم مریضو در نظر تو باشه. دیگه نال فر مثال اگر شما درباره آزرہ اگر فر مثال گپ زدین دیگه نال مثلا درباره آزرہ که ما میخوانی تو کو پرایمری سورس تقریبا ناپید است اینال شما کسته منگرن که دینوان مثال ما شما بگم فر مثال کونترین اخبار که دمنی زی علاقه ما ده ما نمگم متی افغانستان کسته منی آزرجاد ما گپش نمیز ما منی از علاقه کسته این مثلا کسته کونترین که ما ده چرک انگریزا ول شروع کرده ده انډیا کسته یعنی ده کونترین اخبار منی انډیا کسته شما بنگال گزیت است که ده 1780 است یا فر مثال کسته زباد انډیا گزیت است زباد کلکته گزیت است یعنی مثلا کونترین اخبار انډیا است نه دیگه اینی کتابارم اینی سورسارم اگر شما کسته توخ کنین امینام کسته 160 سال 1.5 سال زیاد کسته کوننی است یعنی منی انډیا کسته کونترین اخبارات تو میتونی پیدا کنی کسته که رو انگریزا شروع کرد 1.5 سال 160 سال زیاد کوننی است منی ایران زو کدام نو است اینال فر مثال منی ایران که متوقع اول نه اخبار مثلا د ایران که بده او روزنامه واقع اتفاقیه د 1850 ناتب کسته سورچ و افغانستان خو کدام دمزی دورانیه کسته از که خواستر مثلا کسته از افغانستان کسته شروع میشه مثلا افغانستان کونترین اخبار شی سراج الاخبار دیگه توخ کنال مثلا تو کسته یعنی که تو توخ کنی مثلا کونترین اخبار که تو از پرایمری سورس که تو استعمال کنی مثلا 1.5 سال 120 سال 130 سال 160 سال مثلا کسته یعنی تر منی رنجایش کسته مای پس دیگه وقتی که تو میخوای کسته تو تاریخ توخ کنی دیگه ما کسته بار می گبر کسته ریپیت نم چرکی د ذهن چم باشه بیانیه سورس یعنی چیزا کسته اهمیت است باز اینی که فر مثال مختلف سورس دار کسته تو یک جای که فر مثال تو درباره تاریخ آزرہ کی مثلا لکایی میشه نه دیگه مطلب صرف یک اشاره ترینی که پر کتاب دربارش لکایش داشته مطلب کسته صرف اشاره درباره زو کسته موشه مثلا تو کم اشاره منی انډین سورس پیدا میتنه هندوستانیا کې لکای کده انګریزا پیش ایرانیا لکای کده فر مثال کسته دنج عربا لکای کده روسا لکای کده فر مثال چاینیز لکای کده نه تو تمام سورسار که تو یک جکی بیلی مختلف اشاره را بس تو کسته کم درباره زو چیزا کسته تو پیدا میتنه دیگه کسته طریقه است که تو فر مثال کسته تو فکت چکس مطلب کسته تو دزی سنس میدی که مطلب تو خود تو میشنی کسته سوچ منی دزی سنس تو مطلب ور کسته تر سوچ میتنی که تو توخ کنی یار فر مثال امی ریجن که است امی فر مثال امی واقعار که نامش بیان کده امی مطلب جغرافی امزی کجا د دوری از مخ فل آسانه نه فر مثال تو میگم یک نام یک علاقه که گفتن نام از علاقه د کجا بس تو زیریز تو یار میگه دمزی دور که موششته دمزی دور جدید یو علاقه چه قضاوتی داشته اگر اونا مثلا کسته شمور ما مثلا درباره دنوان مثال واقع کربلا کسته چرکی تمامی از کسته خبری هر سال کسته دربارهش گفتگو میشه مختلف علما کسته هزاران دانه علما کسته دربارهش هر سال یه واقع کسته ریپیت میشه لیکن شما یقین تو باید اگر تو بوری د پرایمری مطلب تو بوری د سورسای تاریخی که مثلا درباره زو سایز لشکر که تو کنی یک شکسته اون کلو میگه مختلف نمبرا کسته درباره سایز زو لشکر کسته میده دیگه نال فرم سال تو کسته مگیاری کدام شی واقع بوده که بعضیش کسته لگ مگه بعضیش کسته 70-80 مگه بعضیش کسته در رنجی چند هزار مگه دیگه مثلا تو دیپند که تو مطلب کسته سورس چی خزسته
دیگه همزو خاطر منیزو که است غلو کلو است، همونطور که ما گفتم گبی بیانیه گبی نریتیوز است. کی میخواد کیر شو کنه، اگر تو میخوای دلیری گو کنی شو بدی، تو میخوای مخالف لشکر کلان سایز که است نشو بدی دیگه، چقدر آدم کشته شده، چقدر دیر جنگ کرده. مثلا ما خالی یک چیز رو میدم. همزو خاطر تو وقتی که هر فکری مثلا هر واقعی که تو میخوانی تو کس باید دیگه تو کنی دیگه رو چطور بیان کرده، تو چطور بیانی جغرافیایی از کجا بوده، آیا اگر دزی زمان که آبادیش قزریزه، آیا او زمان واقعی قزابادی داشتن یا این علاقه که میگه قزابادی گنجایش دارن، یا فر مثال او زمانه که دو علاقه بوده اونجی چقدر گوسپو مثلا چقدر گوڑا که است سنبال میتونست، چقدر مثلا گرینز که است مردم خوراک پیدا میتونست، چقدر او علاقه که است خوراک سپورت میتونست. چرکی جدید دور خونیه که است مثلا که خوراک از مختلف جای دنیا باید رود باشه و زیر ترک باید و زیر ترین باید و زیر چیز باید، هر علاقه از خودون چی نم قصد که مثلا گوشت پرودوس میتونستن، نم قصد که مثلا اونا گرینز پرودوس میتونستن، نم قصد اونا مثلا خود سپورت میتونستن دیگه. مثلا اینی چیز است که تو اونا کسی تو باید فکت چک کنی. خب از این مطلب یک چند طریقه شما از ما کدام مطلب میتونین اهم سورسار کسته پیدا کنین، لیکن ما خالی دمزی دوری جدید از خود میگم بخشش باشه دوستا کسته اینجی جولای 4 کسته نزدیک است، بازم خاطر بچه کسته درو پتاخی کسته میزنه جولای 4 کسته آزادی امریکا اینجسته. آواز خما کم زور میگم که آواز از ما بای کسته بعضم کسته دوستا شاید این مطلب پتاخی شمور کم دیسترب منه. خب به هر حال اینالی د دور از مو نه اینال مثلا کسته ما دور از مو چی که دور شما است، دور مزی نوجوان دوست است، اینال شما دمزی دور که شما توخین حال توخ ما کریدیبل سورسای نیوز را تیقین که ما نیوز دنیای نیوز که فالون یک تمام مثلا مو نیویورک تایمز توم کد بی بی سی مثلا کسته توم کد از کریدیبل سورسال مو دیگه توغ نمونم تو شاید یقین تو نه ما شاید میالی چند ماش دواش که ما نیویورک تایمز توغ نکداش اوپن نکه سرچ نکداش پیج چیز وان نکداش اما تا بی بی سی پاکستانی سورس ما توغ نمونم دیگه پرایمری سورس از موی تیم کسته تلگرام چینل. چرا تلگرام چینل کسته از خاطر ازو چرکی منیزو کسته فرست هند آدمایی که اونجا دمنی فیلد است. فر مثال اگر گو واقعی کس درو میشه شهری سیتیزن که ما میگیم مو آدمایی که دمنی فیلد است ام ندارو رپورتینگ میده، بس دوباره یک واقعی کسته مو صدها مختلف نیوز کسته مای بس مو کسته چیکار میشه کی و دیومی است کی بچایی که نوجوان بچه است ام ویدیو رو کسته تو من بله نقشه بله میپ کسته مو یار اینی واقع دینین شد یعنی جیولوکیشن چرا میده، یعنی فر مثال مگیار اینی واقع دینین جسته دینین شده دیگه اونا چیکار مونه اونا کسته تروی اویدنس که اونا رو درو ملام شد تروی از اویدنس کسته میس انفورمیشن رو کسته از غول پس مونه. اینی تو دزی دور جدید کسته مو کریدیبل سورسای نیوز رو کسته درو استعمال نمونه از کریدیبل خیال نمونه دیگه. شما مطلب ما اگر تو یک کتاب ریکمند کنم خو لازمی است که مثلا کتاب که باعث است نریتیوز است، بس مطلب ما تو رو میسگاید که بگم یار این کتاب کریدیبل این کتاب کم کریدیبل نه، اصل باید ما کسی تو طریقش بگم. خب دیگه یقین تو ما یک زمان که اسمو توییتر که است تو مکدینه مطلب دنیای alternate source information تو گفت یار مثلا مین استریم میڈیا کسته فر مثال اینا کسته نا باعث میتونه باشه نه فر مثال مو کسته مورد بله توییتر کسته اونجا اوپینین مختلف آدم است چرا شخص صوت یک اکاونت داره بزنا کسته بیانیه شخصی یک گلوگ آدم است تو بله یزو واقع کسته توم کدی بعض اوقات کسته دایرکت خود یا مو آدمایی که واقع رو وش کردن چیشم دید گواهی اونا کسته رپورتینگ چه میکنن، لیکن یال ما کسته مورمالا زیادتر توغ نمونم چرا کوئی بلی یزو کسته یک گلوگ بارت سیستم تر شما خبر است نه مثلا کسته و بارت سیستم مثلا کسته یا فر مثال کسته الگوریتمز است که اونا کسته نیوز پرودوس کنه انتر دزی زبان کسته بگی پس انزو خاطر رو هم کسته حتی که کریدیبل سورس دیگه کسته نمانده. پس از تمام اهم گبی است که مثلا تو باید فکت چک کنی نه که فر مثال اگر تو کی یه بیانیه که در اون ملام شه لازمی نیست که اگر اون کتاب بدوزو که گبش کتابی باشه، این کتابی در زبان آزرگی مطلب شست که اون گبش فکتس باشه. خب تمام از این گبار گفتم از تمام اهم گبر کسته اینالی ما میخوایم برای دوست کسته بوگوم بچه ریزه کسته درو پتاخی میزده من دیگه متر در کویتا شما کسته شعبان کسته میزده. خب دیگه کسته چیز از تمام اهم گبی است که ما میخوایم علی برارمو که 22 ساله بچه است که در هر جای باشن اول انشالله کامیاب باشن
ما از خاطر ازو که زیاد خوشحال شدم که او اصلا اهم گبیزی ویدیو مسته او امبیشن از شما است او که مطلب تو میگی ما میشنم میخوایم درباره تاریخ از خود خبر شنم یعنی امبیشن که هر کس نداره دیگه اینا اگر پیغام از ما مطلب مسیج از ما برای شما است که اگر شما که امیر دینوان یک ریس پراجکت تو به شک شوقیه که تو کن که تو میگی ما چیکارم ما که می که ما گفتم پرایمری سورس ما پیدانم از ما خود ما که جغرافیه زی واقع پیدانم بس ما خود اندازه میزنم که در منیزی جغرافیا چقدر آبادی میتونه شده باشه کی میتونه باشه دیگه مطلب او چیکار میشه که نریتیوی خود شما که بیان منه که مثلا تو میگی ما آزریم تاریخ خود که ما باید خود ملکایی کنم ما که اگر فر مثال گو ایندین درباره از ما گو گپ میزنه گو ایرانی درباره از ما گپ زده گو عرب درباره از ما گپ زده گو چاینیز گپ زده رشین گپ زده گو مغربی شخص گپ زده او برای از ما که قابل اعتبار نیست تو باید که تمام تاریخ که بگی نه اینا قابل اعتبار نیست لیکن ما که میخوایم که توخ کنم ما که اونا را که تمامی ریفرنس ها میلم پر از مختلف سورس ها پالیخ از خود میلم خود ما که جغرافیش د بنیاد آبادیشی د بنیادی پاسیبل که کی مردمان اینجا بوده باشه اکترس یونا باشه بس تو میدی قریبی حقیقت چطور مطلب یک واقع میتونه شده باشه بس امیتر اگر تو بگری تو فر مثال که از ریسنت که تو بگیری مثلا که از تاریخی جدیدی آزرہ که تو بگیری مثلا تو استه یک ورق که دور که پس بوری دیپ بوری دینوانی مثال طور پر یک پیاز وری تو کنیم مثلا پیاز تو کنی مثلا اگر تو پیاز تو کده باشی اولنا لیر کټیش نزدیک است است ترکی کنده کندی دیگه لیر شي بزور کنده کندی دیگه لیر شي ار لیر شي تو کنده نی دیپ فرمول دیگه اگر تو از پاست که تو شروع کنی هر چقدر که دو از دور تاریخ آزرہ تو کنی خاص تو کنفیوزد میشی پس دینوانی یک بیرار کلانچم دینوانی یک ازی که مثلا یک چند سال شما که تجربهش زیاد است نموم که علم زیاد است تجربه زیادتر است در این میدان که است دینوان یک بیرار کلانتر یک آدمی که شما که یک چند سال تجربهش زیادتر است سجشن از ما است که شما از دور نرین فرم سال که تو کوشش نکن که ما تاریخ 5000 سال تو اونم 4000 سال تو اونم 3000 سال تو اونم 2000 سال تو اونم نه برای مشوره از است که تو از تاریخ امروز نکست تو کو یک سال دیگر پیش تو کو 2 سال دیگر تو کو الان که تو میگه تمام چیز بله اینترنت است صحیح بله اینترنت است لیکن اون نریتیو نیست دیگه ما همیشه بعد دوباره شما رو میگم تاریخ که است بیانیه تو میخوای یک بیانیه از خود که آغاز کنی بس تو که بیانیه از خود تاریخ نی که تو چرکی تو زنده شاهد هستی از زنده شاهد از تاریخ خواسته تو که زنج که تو شروع کنی که تو پیل مطلب تو پست کنی دیپ بوری بس همین طرح است که تو پاست بوری فر مثال دزید دهه چیکار شده پیشنه دهه اگر دهه نمیفهم دیکیډ که است یه دیکیډ چطور شده دیگه دیکیډ چیکار شده دیگه دیکیډ یک دیکیډ تو پس بوری تو کریدیبل تاریخ که است یک کریدیبل نریتیو که است تو پیدا میکنی و نه تو صرف شخصیت از خود تو جور میشه تو خود تو در عنوان یک ماهر تاریخ آزرہ که است تو جور میشی خود تو یک سورس اتارتی جور میشی بلکه تو کسته برای قوم هم کسته بسیار کلان خدمت منی امزو خاطر گفتم از تمام کلانترین پیغام و این نیست که مثلا کسته صرف یک ازی برار موی علی که میسیج کده صرف پیغام برای زی است نه پیغام زما کسته برای تمام ازی دوستا است امیت نوجوان دوستا کسته چرکی مو یک تاریخ دان ضرورت نداره مو هزاران تاریخ دان فی العالم کتابها که درباره آزرہ که لکایی میشه و چاپ میشه ریسنتلی کسته شما میگرین که مسئله است که اونها صرف از مختلف سورس ها انفرمیشن جمع منه او انفرمیشن یک جای منه اور کسته اونا مگه تاریخ است اور د آزرگی اور د فارسی میگه تعلیف او کسته رنگه ویکیپیدیا ور کسته جور میشه این کسته شما ما از این دوست میخوایم شما مو زردی ویکیپیدیا او قز نداره او قز که مو زردی چیز داره او قز که مو زردی بیانیه داره او بیانیه که بیانیه آزرگی باشه که او بیانیه بیتن قد بیانیه عربا قد بیانیه ایرانیا قد بیانیه ایندینز قد بیانیه انگریزا قد بیانیه اوغانا قد بیانیه روسا مثلا دیگه قومایی که گرد بر مستقد زو بیانیه اونا کسته مقابله کنه و بیانیه خود آزرہ کسته برش باشه دیگه مو ضرورت داره که بیانیه خود آزرہ بنیزی باشه و ما کسته شما دعوت مونم
که شما که منیزی استین پس که نمیگم که شما مثلا پروگرامینگ خیلی، لکن اول توجه شما که پروگرامینگ باشه، اون فیلدی که شما میگیرین و برای شما ضروری است. لیکن اسپیر تایم خو مطلب فارغ وقت خوره، شوق خوره به عنوان ریلکسیشن، وقتی که تو میخوانی امور که است پراپر بخوان. برای یک میپ جور کو، مثلا بلی دیوال اون یک دونه چیزا که است برای جور کو، یک دونه کتاب دایری میگیری، هر طریقه که تو مطلب خود ارگنایز یا مثلا دیجیتال دوره تو میتونی برای خود که است یک اسپریت شیت واس کنی یا مثلا یک داکومنت که است برای جور کنی. بس تو منیزو که است یک میپ برای که است جور کو. منی می بگه خو فلانی سورسی میگه، فلانی سورسی میگه ما چی سوچ منم در نظر از ما کدام شکسته سه ماه و ما چرا سه ماه در کدام بنیاد که است ما مگم دیگه این یک میپ یک نقشه راه که تو بری که جور کنی و اور که است که تو بیان کنی و بیانیه است تو مشه و او بیانیه است تو بیانیه که آزرہ است و ازی والا بیانیه که است مزرد داره. دوباره میگم ما سورس تاریخی مال تاریخ نیستم، خاص طور پر تاریخ آزرہ که است که مزرد داره تر آدمار و ما امید نم که شما با این سورسی اتارتی جور شن برای تاریخ آزرہ که است. چرا که واقعا مو نداره. مثلا مو ویکیپیدیا آدم داره که ویکیپیدیا جور میشن، لیکن مو که است یک آدمی که بیانیه جور کنه برای آزرہ مو که است نداره. امید نم که شما نوجوانا که است منیزی میدان باین 5 years مطلب داون the road که است 5 سال آینده یا مثلا 10 سال آینده 15 سال یا 20 سال آینده ما شمور د عنوانی یک اتارت سورس اتارتی تاریخ د عنوان بیانیه تاریخ که است بخوانم، گوش کنم، خوشحال شنم، توخ کنم ویدیو شمور که است بیانیه شمور توخ کنم، بخوانم و خوشحال شنم. د امید از روز که است. تشکر دوست.